سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم سلامتی، ثروت و آرامش مهمون همیشگی خونه دلتون باشه و بهترین های خداوند براتون مقدر بشه و اتفاق بیفته. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. دلی که غیب نمایست و جام جم دارد، ز خاتمی که دمی گم شود چه غم دارد. به خط و خال گدایان مده خزینه دل، به دست شاه وشی ده که محترم دارد. نه هر درخت تحمل کند جفای خزان، غلام همت سروم که این قدم دارد. رسید موسم آن کز طرب چو نرگس مست، نهد به پای قدح هر که 6 درم دارد. زر از بهای می اکنون چو گل دریغ مدار، که عقل کل به 100 عیب متهم دارد. ز سر غیب کس آگاه نیست قصه مخوان، کدام محرم دل ره در این حرم دارد. دلم که لاف تجرد زدی کنون 100 شغل، به بوی زلف تو با باد صبح دم دارد. مراد دل ز که پرسم که نیست دلداری، که جلوه نظر و شیوه کرم دارد. ز جیب خرقه حافظ چه طرف بتوان بست، که ما صمد طلبیدیم و او صنم دارد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ توی مدت کوتاهی که شاه محمود بر شیراز تسلط داشته و شاه شجاع متواری بوده، به طرفداری از شاه شجاع سروده شده. حافظ میگه از قدرت برکنار شدن خللی در ارزش‌های ذاتی شاه شجاع ایجاد نکرده و اون رو مثل سروی میدونه که میتونه خزان رو تحمل بکنه و در ادامه اضافه میکنه کسی از غیب خبر نداره، پس نباید خیال بافی کرد. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما دارای یک همت عالی و دلی هستید که مثل جام جم غیب نما هست و نباید نگران مسائل کوچیک و بی‌ارزش دنیا باشید. آینده نگری یک امر خیلی خوبه، ولی نباید به خاطر این آینده نگری لحظه حالتون رو از دست بدید و خودتون رو درگیر پیشبینی، درگیر برنامه‌ریزی و دائما به فکر آینده بودن بکنید. از لحظه حالتون لذت ببرید، از اتفاقات خوبی که براتون پیش میاد استفاده بکنید. سعی کنید قدر لحظاتتون رو بدونید و در عین حال به فکر آیندهتون هم باشید، چون همونطور که گذشته و فکر کردن و غرق شدن در اتفاقات گذشته باعث میشه زمان حالتون رو از دست بدید، فکر کردن و آینده نگری بیش از حد هم باعث میشه زمان حالتون رو از دست بدید. پس سعی بکنید تعادل رو برقرار بکنید. پول و ثروت دنیا برای لذت بردن از زندگی هست و نباید عمرتون رو صرف جمع کردن پول و ثروت بکنید و سعی کنید به داشته هاتون قانع باشید و در صدد بهتر شدن شرایط پیش برید. خودتون رو بیش از اندازه آزار و اذیت ندید. دوستان، حافظ میگه شما فردی با اصالت، با اصل و نسب هستید و اگر نیت احساسی داشتید داره بهتون توصیه میکنه که عاشق هر کسی نشید. ارزش دل شما بیشتر از اینه که اون رو به دست هر کسی بسپارید که شاید فقط صورت نیکو داشته باشه، شاید از نظر ظاهری آدم پسندیده باشه اما در درونش آدم خوبی نباشه
و بهتره ارزش خودتون رو، خانواده و ارزش درون خودتون رو بدونید و قبل از دل دادن به کسی بهتره اون رو امتحان بکنید تا میزان ارزشمندی، وفاداری و فداکاریش رو بدونید چه حدی هست. به خدا ایمان داشته باشید و بدونید که خداوند بهترین ها رو برای شما در نظر میگیره، نه اون چیزی که از نظر خودتون بهترین هست. دوستان، حافظ در بیت 3 میگه نه هر درخت تحمل کند جفای خزان، غلام همت سروم که این قدم دارد. میگه هر درختی نمیتونه تحمل ستم پاییز رو داشته باشه. غلام همت و آزاد هستم که در جفای خزان ثابت قدم و استوار باشم. یعنی شما اگر میخواید به نتیجه مطلوب برسید، خزان عمرتون رو، خزان اتفاقاتی که در زندگیتون میفته رو به فال نیک بگیرید، استوار باشید، ثابت قدم باشید، میدون رو خالی نکنید و بدونید که بهار شما هم فرا خواهد رسید. دوستان، همونطور که در ابتدای غزل در مورد نیت احساسی گفته شد، حافظ مجدد داره میگه در مورد این فال اگر نیت احساسی کاری یا هر نیتی که داشتید، هر نیتی به غیر از ازدواج، با همت، اراده و مشورت با اطرافیانتون میتونید اون رو عملی بکنید. بستگی به همت و تلاش خودتون داره، اما شدنیه. به غیر از ازدواج. در مورد عشق و عاشقی داره بهتون توصیه میکنه همونطور که ابتدای غزل گفته شد، شما فرد با اصل و نسبی هستید و ظاهرا در مورد انتخاباتتون توی راه عاشقی، در انتخاب شریک احساسیتون کمی دارید احساسی عمل میکنید، کمی دارید عجولانه تصمیم میگیرید و فردی که به عنوان شریک خودتون انتخاب کردید شاید خیلی مناسب شما و خانواده شما نباشه و توصیه حافظ به شما اینه که فعلا از این نیت صرف نظر بکنید، زمان بدید و همونطور که گفته شد این فرد رو امتحان بکنید تا میزان وفاداری، فداکاری و ارزشمندیش رو بدونید. یک شناخت نسبی حداقل ازش پیدا بکنید و بعد تصمیم نهاییتون رو بگیرید. و در واقع حافظ داره میگه این رو بدونید که هر گل خندانی قابل اعتماد نیست. حافظ میگه به زودی یک ملاقاتی براتون پیش میاد که این ملاقات اگر هوشمندانه ازش استفاده بکنید، از افرادی که توی اون جمع هستن میتونید یک تغییرات خوبی رو به نفع خودتون رقم بزنید و اگر تردیدی در مورد کاری که قرار هست راه اندازی بکنید در دلتون هست، میتونید توی اون جمع از افکار و ایده های اون افراد استفاده بکنید و یک اتفاق خوبی رو برای خودتون رقم بزنید. درسته که ممکنه سختی های زیادی پیش رو داشته باشید، بالا و پایین زیادی پیش رو داشته باشید، اما اگر هوشمندانه اقدام بکنید میتونید این نیت رو عملی بکنید. دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن، باید بگم خرید و فروش براتون مناسب زمانش و سودآوره. دوستانی که در مورد بیمارشون نیت داشتن، باید بگم در حال حاضر بیمارتون تفاوت چندانی نخواهد کرد حالش، اما به امید خدا رفته رفته رو به بهبودی خواهد بود. برای تغییر شغل و تغییر مکان هم عملی میشه، اما در حال حاضر زمان مناسبی نیست و زوده. یک مقداری تحمل بفرمایید، این کار برای شما انجام میشه. و نکته‌ای که در انتهای غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه و بهتون توصیه میکنه اینه که انسان‌های منفعت طلب و بدذات رو از دور خودتون دور بکنید. خیلی ها هستن که فقط به خاطر موقعیت شما، فقط به خاطر پول و منفعت هایی که از شما دریافت میکنن دور شما هستن. این افراد همون افرادی هستن که خدای نکرده اگر شما یک روزی با مشکل برخورد بکنید و از اینها درخواست کمک بکنید، نمیتونید اینها رو پیدا بکنید. دوستان واقعی شما نیستن، زمان گرفتاری تلفن شما رو حتی جواب نمیدن
و این افراد، خیلی از این افراد کسانی هستن که خودتون هم میدونید که به خاطر نفعی که بهشون میرسه دور و بر شما هستن. پس چرا کاری بکنید که بعداً پشیمون بشید، بعداً از کرده خودتون ناراحت بشید که چرا این همه مهر و محبتتون رو در حق افرادی کردید که واقعا دوست واقعی شما نیستن. توصیه حافظ اینه که افراد منفعت طلب رو از خودتون دور بکنید و به دنبال دوستان واقعی باشید. چند تا دوست واقعی داشتن بهتر از اینه که افراد زیادی دور و براتون باشن که زمان گرفتاری هیچ کدومشون رو نتونید پیدا بکنید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب شدن حالتون کمک میکنه، فارغ از این که فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین و راحتترین کاری که میتونید بکنید تا به من انگیزه و انرژی مضاعف بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.